نمایندگان محترم، دوستان گرامی، از دیدار همه شما منتخبان مردم اروپا که در کنار مردم و مقاومت ایران برای آزادی و دموکراسی ایستاده اید خوشوقتم. از 30 آبان 1403 که من در پارلمان اروپا در مورد میهنم ایران با شما صحبت کردم 7 ماه گذشته. ترجیح میدم بحث امروز رو با فرموله کردن اون چی که اون روز میگفتیم شروع کنم. 1. بحران سرنگونی سراپای دیکتاتوری دینی رو فرا گرفته. حالا این رو همه به چشم میبینند، به خصوص چشم هایی که سوریه و آخر کار بشار اسد رو در سال گذشته دیدند. کسی انتظارش رو نداشت، اما واقعی بود و واقع شد. جنگی که از بامداد جمعه 23 خرداد شروع شده، آغاز یک مرحله خطیر در وضعیت ایران و همچنین تحولات منطقه است. اما باید تاکید کنم که جنگ اصلی که از 44 سال پیش، یعنی دقیقاً از 30 خرداد سال 1360 در جریانه، جنگ مردم و مقاومت ایران با حاکمیت فاشیسم دینیه و راه حل اون هم سرنگونی این رژیم به دست مردم و مقاومت ایران است. من 21 سال پیش در همین پارلمان گفتم راه حل ایران نه در مماشات و نه در جنگ، بلکه راه حل سوم است، یعنی تغییر رژیم از طریق مردم و مقاومت سازمان یافته اونها. و گفتم سیاست سازش و مماشات رژیم آخوندی رو در ادامه سیاست‌هاش تشویق و بالمعال جنگ رو به کشورهای غربی تحمیل میکنه. بیایید نگذاریم که تجربه مونیخ با آخوندهای مسلح به بمب اتمی تکرار شود. اینا صحبت‌هایی بود که اون زمان کردم و حالا می‌بینیم که مماشات با این رژیم جنگ رو چگونه تحمیل کرده. امروز هم تاکید می‌کنم که لازمه صلح و امنیت پایدار در این منطقه از جهان تغییر این رژیم به دست مردم و مقاومت ایران است. 2. مقاومت ما از ابتدا گفت افعی کبوتر نمی‌زاید و دیکتاتوری دینی اصلاح پذیر نیست. به دنبال صدور تروریسم و بنیادگرایی و تسلیحات اتمی است و از غنیسازی اتمی دست بر نمی‌دارد. این هم به اثبات رسید. 3. گفتیم که مذاکره و مماشات با این رژیم به جایی نمی‌رسد و تنها وقت کشی و فرصت دادن به رژیم آخوندی است. این هم واقعی بود و به اثبات رسید. 4. این مقاومت ما بود که نخستین بار در مرداد 1381 از تأسیسات پنهان اتمی رژیم آخوندی پرده برداشت. رئیس جمهور وقت آمریکا، معاون رئیس جمهور، وزیر خارجه و مشاور امنیت ملی اون کشور بارها به این حقیقت اشاره کردند که جهان از پروژه بمبسازی رژیم بیخبر بود و این مقاومت ایران بود که دنیا رو بیدار کرد. و الا رژیم مخفیانه بمب‌ها رو ساخته بود. در اون روز صورت مسئله این بود که چه باید کرد. من از همون زمان بر راه حل سوم تاکید کردم، به این معنا که نه مماشات و نه جنگ، بلکه تغییر رژیم به دست مردم و مقاومت سازمان یافته مشروع و عادلانه آنها امکان پذیر است. همون مقاومتی که
متاسفانه توسط آمریکا و اروپا لیست گذاری شده بود، در حالی که باید رژیم آخوندی و سپاه پاسدارانش لیست گذاری می شدند و این طنز تلخ تاریخ بود، تا اینکه ابتدا اتحادیه اروپا در سال 1387 و سپس آمریکا در سال 1391 لیست گذاری شورای ملی مقاومت ایران و سازمان مجاهدین خلق ایران و ارتش آزادی بخش ملی ایران رو لغو و باطل اعلام کرد. منظورم از این یادآوری تأکید بر حقانیت و اصالت راه حل سوم است. ما گفتیم نه پول می‌خواهیم و نه سلاح، بلکه فقط می‌خواستیم و می‌خواهیم که مانند شما اروپایی‌ها در مقابل فاشیسم، اون هم از نوع دینی اون، مقاومت کنیم و این مقاومت به رسمیت شناخته بشه. فقط همین. ولی تا امروز این حق از ملت ما و مقاومت ما متاسفانه دریغ شده. البته شما در این پارلمان و همکاران شما، یعنی 4000 پارلمانتر در دو سوی آتلانتیک و شخصیت‌های سیاسی و علمی و همفکران شما بارها بر این حق پای فشردند. 5. نتیجه این که راه حل جنگ و بحران، سرنگونی و تغییر رژیم به وسیله مردم و مقاومت ایران است. بله، یک آلترناتیو با برنامه مشخص، با سابقه طولانی در یک نبرد بی‌وقفه با این دیکتاتوری دینی وجود دارد، یعنی شورای ملی مقاومت ایران که امسال 44 ساله می شود. آلترناتیو را نمیتوان مانند 100 سال پیش با منصوب کردن یک شاه توسط انگلستان بر سر کار آورد، یا مانند سال 1332 با کودتا توسط آمریکا علیه دولت ملی دکتر مصدق با سرکوب و شکنجه و اعدام بر مردم ایران تحمیل کرد. اگر یک دولت ملی و دموکراتیک بر سر کار بود، تاریخ ایران و وضعیت این قسمت از جهان به کلی متفاوت بود و خمینی و آخوندها به قدرت نمی رسیدند. اما مردم ایران و فرزندان آزادیخواه آنها تسلیم نشدند و امروز ما در 60مین سال مبارزه و مقاومت سازمان مجاهدین خلق ایران در برابر دو دیکتاتوری هستیم: دیکتاتوری سلطنتی شاه و دیکتاتوری دینی آخوندها. ما حتی یک روز توقف و تعطیل در این مبارزه نداشتیم. زندانها و شکنجهگاه‌ها و جوخه‌های اعدام دیکتاتوری‌های شاه و شیخ هم یک روز حتی توقف و تعطیل نداشته و تا روزی که سرنگون شوند همین وضعیت ادامه دارد. و همین خاطر است که ما میگوییم نه شاه و نه شیخ، یعنی مردم ایران پذیرای هیچ گونه دیکتاتوری نیستند. مردم ایران آزادی میخواهند، ایران آزاد، بله، یک ایران آزاد. و امروز من برای همین اینجا آمدم. دوستان عزیز، حالا اجازه بدید فقط یک جمله از اون چه که در 25 آذر سال 1383 در همینجا گفتم مجدداً یادآوری کنم. سیاست سازش و مماشات رژیم آخوندی رو در ادامه سیاست‌هاش تشویق و بالمعال جنگ رو
به کشورهای غربی تحمیل میکنه. بیایید نگذاریم که تجربه مونیخ با آخوندهای مسلح به بمب اتمی تکرار شود. ما بارها به خامنه‌ای گفته بودیم و باز هم تکرار میکنیم: بفرمایید مذاکره کنید و عقب نشینی کنید. جام زهر کوتاه آمدن از بمب اتمی و جنگ افروزی را سر بکشید. اما میدانیم خامنه‌ای تن به این کار نمیدهد، زیرا عقب نشینی را کوتاه‌ترین راه سرنگونی میداند. او از ترس مرگ خودکشی نمی کند، اما مردم بی‌پناه ما و غیر نظامی ها و زنان و کودکان رو در جنگ و اضطراب و ناامنی فرو برده تا رژیم لرزان و شکست خورده خودش رو حفظ کنه. ولی مردم ایران دیگه برای این رژیم فرصتی باقی نخواهند گذاشت. دوستان عزیز، مسئله روز در ایران و جنگی که برای اون برپا شده مسئله اتمیه، اما مسئله ایران در تمامیت خودش به مراتب فراتر از برنامه اتمی این رژیمه. مسئله ایران در اصل تعارض میان مردم و مقاومت ایران با استبداد دینی است. سال گذشته گزارشگر سازمان ملل کشتار و قتل عام زندانیان سیاسی در دهه سالهای 60 و بعدش هم قتل عام 67 رو نسل کشی و جنایت علیه بشریت اعلام کرد. حال به بیلان سال گذشته همین رژیم نگاه کنید. از شروع کار پزشکیان در مرداد 1403 تا همین امروز بیش از 1350 نفر اعدام شدند. در هیچ کشوری به نسبت جمعیتش به اندازه ایران اعدام صورت نمیگیره. با این حال دولت‌ها و رسانه‌های غرب کمترین توجه رو به اون نشون میدن. در هیچ کشوری به اندازه ایران اعتراض و مقاومت برای تغییر رژیم نیست. هر روزه کارگران، کارمندان، معلمان، پرستاران و بازنشستگان در شهرهای مختلف کشور دست به اعتراض میزنند. در سال گذشته کانون‌های شورشی 3000 بار به عملیات ضد اختناق علیه آخوندها دست دادند، اما دولت‌ها و رسانه‌های غرب عمدن اون چه رو که در روی زمین جریان داره نادیده میگیرند و سانسور میکنند، در صورتی که در همین پارلمان اروپا چندین قطعنامه علیه اعدام و نقض حقوق بشر در سال گذشته به تصویب رسیده. در مورد سپاه پاسداران نیز اتحادیه اروپا همچنان از لیست گذاری اون خودداری میکنه. این امتداد سیاست اشتباه 3 دهه گذشته است. قربانی کردن حقوق بشر و مقاومت ایران و شیطان سازی عمدی اون، ستیزه‌جویی رژیم و شانتاژ و گروگانگیری اتباع غربی رو هیچگاه متوقف نکرده. هم مقاومتی که بیش از 100,000 نفر از اعضا و هوادارانش در مبارزه برای آزادی و دموکراسی جان فدا کردند. مردم ایران سرنگونی این رژیم رو میخوان و همچنان که در برنامه 10 ماده مقاومت ایران من بارها گفتم، ما برای سرنگونی رژیم و برقراری یک جمهوری دموکراتیک غیر اتمی با جدایی دین از دولت، برابری زن و مرد، حقوق ملیت‌ها، یک قضاییه مستقل و لغو حکم اعدام به پا خواسته‌ایم. اینها در برنامه‌ای که شورای ملی مقاومت از 4 دهه پیش مدون و تصویب کرده آمده و خواهان یک نظام کثرت‌گرا هستیم که پیوسته مدافع صلح در خاورمیانه است. این سیمای ایران آزاد فرداست. سرنوشت تابناکی است که با قیام مردم ایران محقق می شود. دوستان،
بر اساس برنامه شورای ملی مقاومت ایران، این شورا حد اکثر تا 6 ماه بعد از سرنگونی رژیم مجلس مؤسسان و قانونگذاری ملی در یک انتخابات آزاد با رأی عمومی، مستقیم، مساوی و مخفی مردم ایران تشکیل میشه. به محض تشکیل این مجلس کار شورای ملی مقاومت و دولت موقت برخاسته از اون به پایان میرسه و مجلس مؤسسان باید به تدوین قانون اساسی جمهوری جدید بپردازه. و همچنان که مسعود رهبر مقاومت گفته، نتیجه این نبرد عادلانه از پیش روشنه. نه به گذشته برخواهیم گشت، نه در وضعیت حال در جا خواهیم زد، بلکه آینده قطعاً محقق خواهد شد. بله، یک جمهوری آزاد و دموکراتیک. و وقت آن است که پارلمان اروپا از اتحادیه اروپا و کشورهای عضو بخواهد مبارزه مردم ایران برای سرنگونی این رژیم را به رسمیت بشناسند. آنها را فرا می‌خوانیم که به حقانیت نبرد جوانان آزادیخواه و شورشگر با رژیم آخوندی و نیروهای سرکوبگر به ویژه سپاه پاسداران اذعان کنند و در کنار مردم و مقاومت ایران برای برقراری یک ایران آزاد و دموکراتیک قرار بگیرند. از همه شما متشکرم. مرسی.